Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, my name is Ijaz Ahmad Khalwag and I welcome you to the course of database concepts. Dear students, course database concepts اولین کورس است که شما با رابطه database management systems ایرا میخوانید. پیش از شاید در سمستر اول در مضمون IT Fundamental شما برابطه دیتابیس کانسپتس یا برابطه دیتابیس تعریفش خوانده باشین یا شاید دیگه جای به این دیتابیس نامش شنیده باشین و به این نام بلد باشین، ولی در کورس یا در دیگری شما که است این اولین کورس است که شما این را میخوانین و پس از این هم شما باز کورسیز را میخوانین در سمسترهای آینده که او سابجکتس که شما میخوانین به این سابجکتس زیاد دیپندنت هسته، یعنی سرش انحصار میکنه. اگر این مضمون شما نخوانین باز او مضامین اندرستند کردن برای شما بسیار مشکل میشه. در این سلاید ما برای شما یک کمی اینترودکشن از این کورس میکنیم که این کورس اصلا ما شما چی میخوانیم و بعد از او پیش میریم. So dear students, the e-course ما شما different topics مربوط database میخوانیم. صحیح که این topics مشتمل است به theoretical و هم به practical، ولی برای هر کار اول ما باید وقتی که ما یک practical عمل انجام میتیم ما باید تیوریش بفهمم، که اگر تیوریش نمیفهمم باز practical کار کردن که است به ما زیاد مشکل میشه، به خاطر که او کانسپت ما کلیر نمی باشه. یک کار که انجام میشه با او کار چی ضرورت از او وقتی که کلیر نباشه پرکتیکل کار کردن بسیار به ما سخت میشه. از او خاطر اول بخش این کورس که از او تیوریتیکل است، ما باید بعضی چیزها رو بفهمیم، بعضی کانسپتس رو بفهمیم، بعد از او امو کانسپتس که ما خواندیم او را به شکل عملی در یک سافتور عملی میکنیم. خب این کورس از دو بخش جور شده، قسمی که ما گفتیم تیوریتیکل و پرکتیکل. در تیوریتیکل اسپکتس کورس ما شما این میخوانیم که یک دیتابیس چی رقم دیزاین میشه و یک دیتابیس چی رقم دیولپ میشه، از کدام استیجز او تیر میشه و بعد از او دیتابیس که از جور میشه. مثلا وقتی که یک کستمر یا یک کلاینت پیش شما میاد، مثلا شما یک سافتور دیولپر هستین، شما یک دیتابیس دیولپر هستین، او کلاینت یا کستمر بر شما یک ریل ورلد پرابلم میاره. مثلا او شخص یک شرکت داره یا یک مکتب داره یا یک دکان داره یا کدام دیگه بیزنس داره و او بیزنس خود یک دیتابیس جور میکنه. بعد او براتون یک ریل ورلد پرابلم میگه که مثلا ما اینی رقم معاملات داریم، اینی رقم ترانزکشنز داریم، ما مثلا قرض کارتا داریم در سیستم در دکان خود یا در شرکت خود، ما مثلا دو نوع کلاینتس داریم یا دو نوع کستمرز داریم یا مشتری داریم که یک نوع که است مثلا از ما به قرض داری میکنه، دیگه نوع به نقدی از ما چیزا را میخرید. رقم براتون اما پرابلم های خود میگه. بعد از شما چی میکنین که با او پرابلم ها را میگیرین از ریل ورلد و او را فرم یک دیتابیس میدین که امی ریل ورلد مشکلات ما چطور در دیتابیس ظاهر کرده میتونیم. صحیح؟ این یک مهم تاپیک است که امی ریل ورلد ما چطور ریپرزنت میکنیم به شکل یک دیتابیس و به این خاطر که ما ریل ورلد پرابلم ما ریپرزنت کنیم به شکل یک دیتابیس ما باید از بعضی استیجز تیر شیم، بعضی فیزز ما عملی کنیم. صحیح؟ و امی فیزز چی است؟ این ما شما در این کورس میخوانیم. صحیح؟ So this is a major topic که یک دیتابیس چه رقم دیزاین میشه. So we will study this in these concepts in this course که ما دیتابیس چه رقم دیزاین میکنیم. بعد از او در کار عملی ما شما بعضی تولز میخوانیم. صحیح؟ بعضی تولز مثلا که ما وقتی که دیتابیس جور کردیم آرید این دیتابیس دیتا را چی رقم انسرت کنیم، از این دیتابیس دیتا را چی رقم ریড کنیم، مثلا ما در دیتا تغییر میاریم، دیلیت میکنیم یا اپدیت میکنیم. این تغییرات چی رقم آورده میشه، ما با چی چیز ضرورت داریم. صحیح؟ او چیزای شما میخوانیم که یک هم دو یک
یک منیپولیشن لنگویج است، دیتابیس منیپولیشن لنگویج است به نام اسکیول، شاید نامش شما شنیده باشین، استراکچر کویری لنگویج. سو این یک لنگویج است که به خاطر دیتابیس یوز میشه. سو اون لنگویج ما شما میخوانیم. قسمی که شما دیگه پروگرامینگ لنگویجز خواندین، سی پلاس پلاس و جاوا را در سمستر میخوانین. سو در پروگرامینگ لنگویجز. سو به خاطر منیپولیشن دیتابیس ما شما یک لنگویج داریم به نام اسکیول که او را هم ما شما در سمستر عملی کار میکنیم. صحیح. و با یک دی بی ام اس ما شما ضرورت داریم. و دی بی ام اس چی است؟ این را انشالله در سلاید آینده کامینگ سلاید او تشریح شده. و از نظر دی بی ام اس ما شما باز اسکیول سرور را میخوانیم. صحیح. و این امو پرکتیکل اسپکتی این کورس است که ما شما باید بخوانیم و بفهمیم. خب برابطه کورس ایوالویشن این رقم است که ما شما تو میکنیم که کورس کرایتریا شما بر شما در نکست سلاید نشان میدیم که کورس شما چی رقم ارزیابی میشه. So let's move to the next slide. خب شما دیدین در سلاید نمبر 3 که کورس ایوالویشن با چی رقم است؟ دو اسایمنتس است، پروژکت شما کار میکنین و میدترم اگزام شما است و فاینل اگزام شما است. صحیح. و نمراتش هم نوشته کردید. خب اینجا در سلاید گفته که شما باید به کدام ایریاز این کورس زیاد فوکس کنید. صحیح. قسمی که ما بر شما گفتیم که اولین چیزی که ما شما سرش زیاد فوکس میکنیم او دیتابیس دیزاین است که مثلا یک دیتابیس چه رقم دیزاین میشه و یک اپلیکیشن دیتابیس چه رقم دیولپ میشه. صحیح. از کدام فیزز دیل میشه، ما چطور میتونیم که یک ریل ورلد سیستم ریپرزنت کنیم به شکل یک دیتابیس. So this one is a major topic covered in this course. و این از مختلف استیجز جور شده که این تمام استیجز شما one by one میخوانیم. صحیح. دیگه چیز که ما شما سرش فوکس میکنیم اون چیز concurrency and robustness. So it means that how does a DBMS allow many users to access data concurrently and how does it protect against failures. So این به این معنی است که مثلا وقتی که ما یک دیتابیس رو جور میکنیم چطور میتونیم که این دیتابیس رو به این شکل جور کنیم که مختلف یوزر در عین وقت این دیتابیس اکسس کنه ولی او فیل نشه. So یعنی ملتیپل یوزر یک دیتابیس اکسس میکنه در یک وقت. صحیح. Let's say for example let's say یک دیتابیس است و او connected است با different departments. finance department است for example, HR department است, so یا exam department است. so این تمام دیپارتمنتس که است عین وقت یک دیتابیس هم میخواهی اکسس کنه یک دیتا را کار داره. so این دیتابیس باید فیل نشود. so how do we create such kind of databases? we'll talk about it. خب دیگه ای است که یک دیتابیس که ما جور میکنیم افیشنسی چه رقم خوب کده میدانیم. صحیح. وقتی که یک دیتا بسیار لارج باشه و وزیر دیتابیس ما دیتا را ریل میکنیم او چه رقم ما میتونیم که دیتابیس افیشنت بسازیم که در کم وقت زیاد دیتا را ما اکسس کنیم. so we'll focus on this phase. و داخل ما شما تولز را میخوانیم. قسمی که ما در سلاید گذشته بر شما گفتیم که تولز که مربوط منیپولیشن دیتابیس میشه که ما در دیتابیس وقتی که تغییرات میاریم ما نو دیتا را اضافه میکنیم یا اگزیستینگ دیتا را مودیفای میکنیم، دیتا را دیلیت میکنیم. سو این رقم تغییرات که ما میاریم ما با بعضی تولز ضرورت داریم. وقتی که مثلا ما دیتابیس دیزاین کنیم او را که ما جور میکنیم یا دیولپ میکنیم در با یک سافتویر ضرورت داریم. نام اون سافتویر چی است؟ او یک دی بی ام اس می باشه. صحیح. و مختلف نوع دی بی ام اس ما شما داریم که در کامینگ سلایدز ما شما او رو میبینیم. سو ما با یک لنگویج ضرورت داریم و ما با یک دی بی ام اس ضرورت داریم. سو ما شما هم در این سمستر در این سبجکت با نام اسکیول یک لنگویج میخوانیم و با نام اسکیول سرور یک دی بی ام اس میخوانیم یا دیتابیس منیجمنت سیستم. صحیح.
سو ای 4 پوینتس هست که سری ای ما شما در این سمستر در این سابجکت فوکس داریم. اول ما خلاصه‌اش میکنیم یک دیتابیس چه رقم دیزاین میشه و یک دیتابیس یک دی بی میسه ما چه رقم اجازه میدیم که مختلف یوزر در عین وقت یک دیتا را چی کنه اکسس کنه و دیگه ای که ما چطور میتونیم که یک دیتابیس افیشنت بسازیم و دیگه ای که در آخر که ما تولز میخوانیم و بخاطر چی؟ بخاطر ای که ما چطور میتونیم که دیتابیس ها منیپولیت کنیم. منیپولیت به این معنی که ما سرش بعضی اپریشنز انجام کنیم که ما چطور میتونیم که یک دیتا را کرییت کنیم بعد از او را ریموو کنیم مثلا اگر بخوایم و مودیفای کنیم یا مثلا این رقم اپریشنز که سر دیتابیس ما انجام میکنیم. ما با یک لنگویج دیتابیس ضرورت داریم which is SQL that we will study and با یک DBMS ضرورت داریم that is SQL Server. so اگر شما کدام سوال پیدا میکنین شما واتساپ گروپس باید جور کنین و در گروپ مرا هم اد کنین و ایتو کنین که برای هر سابجکت یک جدا گروپ باشه بخاطر که دیگه استادا دیسترب نشه از کمیونیکیشن ما شما و هر رقم مشکلتان که باشه you can ask me, you feel free to ask me, right? So let's move to the next slide. Okay, so let's see in this slide که ما دیتابیس هم میخوانیم ما DBMS هم میخوانیم. اهمیت این دیتابیس چیست؟ چرا دیتابیس خیلی مهم است که ما ایره میخوانیم؟ ببینیم که به هر ارگانیزیشن یکی از مهمترین اسیتس که از او دیتا است. دیتا برای ارگانیزیشن یک مهمترین اسیت است و در یک ارگانیزیشن مختلف نوع دیتا می باشه و هر ارگانیزیشن که از وقتی که یک دیسیژن میگیره او دیسیژن تو هوایی نمیگیره که ما اینی کارو میکنیم. او دیسیژن که میگیره ده اصلا analyzes the data. اونا دیتا را انالایز میکنه اونا دیتا را میبینه و بس از او based on the data اونا یک دیسیژن میگیره. حالا اگر این دیتا ما که از که به این ما future decisions میگیریم این easily manageable نباشه یا organized نباشه let's say ما کدام minimal system داریم رجیستر داریم یا نوتبوک داریم دو ما این دیتا را نوشته کنیم. وقتی که ما این دیتا را کلکت میکنیم و این را ارگانایز میکنیم و بعد از او را انالایز میکنیم و پس از او بیشت آن در دیتا ما دیسیژن میگیریم شاید از ما بسیار زیاد وقت میگیره. از او خاطر منیج کردن large amount of data به خاطر استور کردن large amount of data ما ضرورت داریم به دیتابیسز به خاطر که در دیتابیسز که از دیتا ما بسیار به خوب شکل ارگانایز میشه ما میتونیم که بسیار در کم وقت ما این دیتا را ارگانایز کنیم ما او دیتا را انالایز کنیم و based on that data ما دیسیژن بگیریم. مثلا ما شما یک اگزامپل میدم که هدف از این دیسیژن گرفتن چی است. let's say for example یک نتورک تلکام نتورک است let's say یک شبکه تلفن است شبکه موبایل است اینی است این میبینه که در کدام وقت یوزر ما که است او زیاد کالز میکنه یا مثلا زیاد دیتا را مصرف میکنه اینترنت بندلز را مصرف میکنه پیش اونا ای دیتا می باشه هر سابسکرایبر که است اوجا ثبت است و هر چقدر ای دیتا که ای سابسکرایبر یا ای کستمر مصرف میکنه ریکارد او اوجا در دیتابیس ثبت میشه. آلی او تلکام که است تلکامیونیکیشن کمپانی که است اومه و میبینه که در کدام وقت روز و شب که است شب و روز یک کستمر ما زیاد مصرف تلفن داره زیاد کالز میکنه آلی ای دیتا را میگیره let's say اومه که وقت صبح از صبح 9 تا 12 بجه که است let's say زنگای تلفن زیاد میباشه باز اونا چی میکنه که در او وقت باز
سپیشل پکیجز برای کستومرز میاره که شما میتونید که لیتس فور اگزامپل از 9 تا 12 بجه با کمترین ریتس ما زنگ بزنین یا مثلا مسیج بکنین یا مثلا اینترنت استفاده کنین این رقم. So this data is used for decision making. وقتی که ما یک decision میگیریم based on data میگیریم، به خاطر دیتا ما باید به شکل خوب ارگانایز باشه و به خاطر ارگانایز کردن دیتای خود we use databases. به خاطر databases بسیار مهم هستند که ما باید ایره به شکل خوب دیزاین کنیم. وقتی که به شکل خوب دیزاین می باشه ما میتونیم که با کمترین فرصت از این دیتابیس دیتا را رید کنیم، به شکل خوب دیتا را ارگانایز کنیم. صحیح؟ دیگه ای است که ما میتونیم که در یک دیتابیس مختلف و نوع دیتا داشته باشیم. مثلا عموما شما سیستمز که میبینید او اینطور نیست، اینطور نمی باشه که او سیستم با یک دیپارتمنت جور میشه. او سیستم با مختلف دیپارتمنت جور میشه، با فایننس دیپارتمنت جور میشه، مثلا با اچ آر دیپارتمنت او جور میشه، مثلا با ترانسپورت دیپارتمنت او جور میشه و هر دیپارتمنت کی از امو دیتا خود اکسس کرده میتونن در یک وقت. So we use it for multiple types of data. و دیگه ای هم است که the databases باز redundant دیتا نمی آید. مثلا let's say یک دیتا است که او را فایننس هم کار داره و اچ آر هم کار داره، دو دیپارتمنت است. این دیتا یک امپلوی را فایننس هم کار داره و اچ آر دیپارتمنت هم کار داره. صحیح؟ آلی وقتی که دیتابیس نمی باشه let's say رجیستر سیستم است، مانوال سیستم است، سو این دیتا اوجا در فایننس هم ثبت می باشه یک دفعه و هم در اچ آر دیپارتمنت یک دفعه ثبت می باشه. سایکو یک دیتا در دو جای وجود داره. بعضی مشکلات ایجاد میشه. مثلا این امپلوی که از این let's say با این امی ارگانیزیشن لیو میکنه، سو وقتی که ارگانیزیشن لیو میکنه دیتا ای امپلوی باید دو جای پاک شود، هم در اچ آر دیپارتمنت پاک شود و هم در فایننس دیپارتمنت پاک شود. اگر در یک جای هم میمانه باز اینجا دیتا کنسیستنسی نمی آید، یعنی در یک جای دیتا یک رقم است، در دیگر جای دیتا دیگر رقم است. سو به خاطر باز اگر دیتابیس باشه این مشکلش رفع میشه. بعضی مشکلات و ادوانتیجز و دیس ادوانتیجز ما شما در کامینگ سلایدز هم میخوانیم. فعلا امپورتنس اف دیتابیس از خاطر ما یک شبه شما اینجا گفتیم. صحیح؟ So that's why we need databases to handle the multiple type of data highly efficient. صحیح؟ Efficiently we can handle multiple type of data. So without databases tasks have to be done manually which takes more time. So وقتی که دیتابیس نمی باشه ما مجبور که امی کارای خود مانولی انجام بدیم. Let's say امی در پانتون ریکارد یک مسئله که ما میگیریم و عموما شما که ما که رفته بودیم اگزامپل خود براتون میدیم در وزارت خود وقتی که اسناد خود ارزیابی میکنیم اونا این ریکارد می دیدن در یک رجیستر، کلان رجیستر ها می بود از هر سال. او رجیستر ها باز میکرد، باز نام مرا می دید، باز او تمام دیتیلز مرا دید که این صحیح است یا غلط است، یعنی وقت زیاد گرفت. ولی اگر این یک سیستم می بود فقط رجیستریشن نمبر ما یا رول نمبر ما می دادن در سیستم و تمام ریکارد ما به اونا ظاهر می شد. ولی اونجا این سیستم ها وجود نداشت، از او خاطر باز این رقم manually task انجام می شد و وقت زیاد می گیره. So with databases we can save our time and we can do task more efficiently. So your task is وقتی که این ویدیو را ما اپلود می کنیم تاسک شما است که بعضی دیگه points مربوط importance of database شما در کامنتس نوشته کنین. هر یک محصل باید یک کامنت نوشته کنه که importance of databases چیست، یا یک سیناریو بگویه که یا مو پرسنل اکسپیرینس خود بگویه که در کدام ارگانیزیشن که کار میکنه که اونجا با کدام مشکلات است
که منوال سیستم یوز میشه و او کدام مشکلات ایجاد کرده یا اگر پیشتر منوال سیستم بود اور اگر اونا دیتابیس امپلیمنت کرده چی رقم اون مشکلات حل شده. So this is your homework that you should write one comment importance of databases چیست یا یک سیناریو ایجاد کرده یا اگر پیشتر منوال سیستم بود اور اگر اونا دیتابیس امپلیمنت کرده چی رقم اون مشکلات حل شده. So this is your homework that you should write one comment, one scenario related to the importance of databases, and we will move to the next slide. Okay, so ما شما importance of database خواندیم خواندیم که databases به این خاطر مهم است که ما میتونیم که large amount of data دو استور کنیم ما میتونیم که دو دیتا را به شکل خوب ارگانایز کنیم ما میتونیم که به زودترین فرصت از این دیتابیسز دیتا را اکسس کنیم دیتا را اضافه کنیم دیلیت کنیم مودیفای کنیم. در هر جای شما ورد دیتا را شنیدین سعیس آلی میبینیم که خودی امی دیتا چی است. یک definition که شما شاید در IT فاندامنتالی را خوانده باشین that it's a collection of raw facts and figure that is called data. سعیس ما امی definition برایتان از روی یک اگزامپل ایره ما تشریح میکنیم. اینجا شما ببینید که ما چی داریم یک ریکاردز داریم بعضی ریکاردز داریم دیتا داریم گفتم میتونیم سعیست که آیدی محصلین است اینجا نام محصل است نمرات یک محصل است بعد از ریزلتش نوشته کرده و گریدش نوشته کرده. حالا سعی کنین these are called raw facts. درباره محصل facts چی است؟ سعیست so marks درباره محصل یک fact است نام محصل ای درباره یک محصل یک fact است سعیست result یک fact است grade یک fact است so ای collection است سعی کنین this is a collection of facts and figures but figures فعلا دی اینجا نیست سعیست so figure شکل میگه اشکال سعیست ما اگر figures داشته باشیم در data so we call them figures a collection of figures so ای دیتا چی به درد میخوره به ما ای راست خام است بیمانه خام بیمانه که ای پروسس نشده سعی کن ای هیچ به ما مینینگفول نیست که ما اینجا میبینیم که نو خدیجه عمر گلپری احمد جان and سریا right so these facts are not useful for me in the form that I see it so ای راست خام است وقتی که ای پروسس شوه از او انفارمیشن جور میشه صحیح سو ما دیتا را به خاطر چی بکار داریم به خاطر انفارمیشن که اگر دیتا نباشه I cannot have information اگر دیتا باشه I can have information سو دیتا را ما به این خاطر ضرورت داریم که ما از این انفارمیشن میکشیم right so آل انفارمیشن چی است ببینیم the processed form of a data is called information وقتی که دیتا پروسس شود او را ما چی میگیم انفارمیشن میگیم چی رقم پروسس شود ببینیم مثلا این دیتا وجود داره دیتا محصلین است ما میگیم که کدام نفر کامیاب است فقط او شما بنشان بتین I can do it in databases right but now اینجا just یک پیکچر ما بر شما نشان دادیم سعی کنین حالا اگر ما بگیم که امون نفر ما کار داریم کسایی که کامیاب شده سو با ما یک معلومات میآید که چند نفر کامیاب است سنوح کامیاب است خدیجه کامیاب است and احمد جان کامیاب است 3 نفر چیست کامیاب است so this is an information for me که 3 نفر کامیاب است و این information ما از کجا گرفتیم از این دیتا گرفتیم صحیح ولی خود این دیتا که از اگر به این را فارم باشه I cannot take decision on this right so وقتی که ما گفتیم که 3 نفر کامیاب است خدیجه نوح and احمد جان so ما گفته میتونیم که این 3 نفر باید the next semester promote شود so you see I took a decision ما یک decision گرفتیم based on the data که کدام دیتا وجود داشت ما او را پروسس کنیم از او information برآمد and based on that ما یک decision گرفتیم که کی پروموت میشه در next semester و کی پروموت
نمیشه. Right? So this is data, and the processed form of the data is called information. Okay, so the word raw means that the facts have not yet been processed to get their exact meaning. Data is collected from different sources. Data از مختلف sources گرفته میشه. صحیح؟ مثلا during the semester وقتی که ارزیابی میشه، یک ارزیابی از طرف محصلین، مثلا استاد شما ارزیابی میکنید، سو بر شما اوراق داده میشه، شما دو good points, bad points, suggestions, criticism، تمام چیزاش شما نوشته میکنید. So that is a source of data. ما از این سورس یک دیتا را گرفتیم درباره تیچر. مثلا head of department classes میره، اونجا از محصلین شکایات و suggestions و good points and bad points هم میشنوه. So that is another source which is coming from the head of the department, right? و این تمام دیتا باز process میشه، از اون information چی میشه که what should we do in the next semester to solve the problems, right? So data can come from different sources. It is collected for different purposes. بخاطر different مقاصد ما ای دیتا را collect میکنیم. In this case، این کیسی که ما بر شما گفتیم اینجا در سلاید، پرپز این دیتا چیست؟ بخاطر چی کلکت شده؟ پرپزی است که کدام محصل در next semester پروموت شوه، کدام محصل در next semester پروموت نشوه. In case of teacher evaluation، مقصد چی است که در next semester teacher که کدام مثلا مشکلات داره او چی رقم حل شوه. صحیح؟ So that is the purpose. صحیح؟ Okay. So it may consist of numbers. ببینید marks, it is of numbers, and number is of different, یعنی integer هم است و اشاری هم است. Right? So the data شاید numbers باشه، characters باشه. grade ببینید، so this is a character but it is a kind of data, right? or a picture، یا شاید یک عکس باشه، یا شاید text باشه، یا شاید audio باشه، یا شاید ویدیو باشه، یا شاید number و text باشه. مثلا address کی هست؟ وقتی که ما address میگیم address of a student. So now address of a student is a combination of text and numbers. Like for example, I can say that street number 5, house number 163, city Kabul, and country Afghanistan. Right? So this is a combination of text and numbers. Right? So data is a vital resource. It's a vital resource for any organization. یعنی یک بسیار یک ریسورس مهم است برای یک ارگانیزیشن. چرا این یک ریسورس است؟ because it provides correct information. به خاطر که این correct information به ما مهیا میکنه. صحیح؟ و correct information به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر صحیح decisions. It means که وقتی که decisions ما میگیریم، صحیح decisions اگر ما دیتا پیش ما غلط آماده باشه، ما غلط decisions گرفته میتونیم. مثلا اگر این دیتا غلط باشه، there is some mistake in this data. Let's say خدیجه is fail but اینجا ما pass نوشته کردیم. So what will happen? I will take the decision that Khadija should not be promoted in the next to the next semester, right? So now this is a wrong decision. Khadija will come and she will complain that how am I fail, right? So for making proper and timely decisions, we need to have correct data. So it is not possible to make good decisions if data is not available in the desired format. اگر دیتا به شکل خوب، یعنی به یک خوب شکل او نباشه، ما صحیح دیسیژنز گرفتن نمیتونیم. ببینید، فکر کنید که امی دیتا که ایجاز که آی دی 1970 پاس گرید سی، این به شکل یک پاراگراف می بود. مثلا این دیتا را ما کاپی میکردیم به این شکل که این تکست نوشته شده، کالیشن آف را فکت اند فیگرز، این را ما به شکل یک پاراگراف نوشته میکردیم. بعد از او دیسیژن گرفتن به ما شاید بسیار مشکلی میشد، به خاطر که ما باید اول میفهمیدیم که کدام دیتا مربوط کدام محصل میشه
بعد از او که من را بفهمم که مثلا 9 مارکس 70 داره، ریزلتشان پاس است و گریدشان 30 است، یا مثلا ما ایره به شکل یک تکست نوشته میکنیم این رقم که the ID of Nuh is 1 and his marks are 70 and he is passed and his grade is C. And we have another student whose name is Khadija, her ID is 2, her marks are 80.5 and the result is pass and her grade is B. A student named Umar, whose ID is 3, has a score of 53.2 and is fail and his grade is F. Now you see, امی دیتا را ما به یک شکل دیگه ظاهر کردیم، ولی اگر ما آلی به این دیتا دیسیژن میگیریم I have to read the whole paragraph، از او امی فکتس را جدا کنیم که خب نه اینی است اینی است و بعد از اون مسئلهش دیسیژن بگیریم. سو وقتی که دیتا به یک شکل دیزایرد نباشه، قسمی که ما میخوایم او رقم نباشه، دیسیژنز گرفتن که از او دیرتر میشه. سو به این خاطر که ما خوبتر دیسیژنز بگیریم، دیتا ما باید با دیزایرد فرمت باشه and این دیزایرد فرمت ما شما در دیتابیسز میخوانیم. سیست که دیتا را به چی ترتیب ما فرمت کنیم که به خاطر دیسیژن میکینگ ما کمک کنه. Is that right? So I hope که دیتا کلیر شده باشه که دیتا چیست. The next slide types of data و information چیست و او را ما در این سلاید براتون تشریح کردیم. You can follow those slides and you can read them out, and if you have any question you can leave it in the comment below, and you can also ask me in the WhatsApp groups, and I hope that your problems are solved. Okay, so let's move to the next slide. اینجا یک پوینت ما اضافه میکنیم که desired format به این معنی که فرمتی که دو باید دیتا باشه، یعنی فرمتی که دو باید دیتا ضروری است که باید دو باشه. مثلا اگر به شکل یک پاراگراف باشه دیتا extract کردن از او که به ما مشکل میشه. So desired format means that the data should be in a format that is feasible, right? So if the data is in a paragraph, that might not be feasible for me to read it or to extract it. So these are types of the data which I have already mentioned. Information, and this is how data is formed. So different type of data is processed and then it is converted to information. Okay, so this slide shows the difference between data and information. Okay, so let's see. Data is unprocessed raw facts about a particular entity. Says unprocessed raw facts است، یعنی درباره یک entity چیست؟ هر چیز که درباره او که ما مثلا یک دیتا را میخوایم که ثبت کنیم، مثلا در اگزامپلی که ما به شما دادیم که ID محصول بود، نام محصول بود، مارکس محصول بود، فیصدی محصول بود و ریزلت محصول بود. حالی اینجا این دیتا ID نیم مارکس فیصدی این تمام دیتا بود. درباره کی بود؟ درباره استودنت. صحیح؟ سو استودنت اینجا استودنت را انتیتی میگه. سو درباره هر چیز که شما یک دیتا داشته باشین او را ما انتیتی میگیم. اگر مثلا ما درباره امپلوی یک دیتا داریم که چی وقت هایر شده، چه سالری داره، در کدام دیپارتمنت کار میکنه، این دیتا درباره امپلوی است. سو اینجا امپلوی انتیتی میشه. و درباره ای که کدام فکتس هست they are called data, right? و information is processed form of data. information که است وقتی که امی دیتا پروسس شود، سرش کدام اپریشن انجام شود، او را باز چی میگیم؟ information میگیم. So data is unprocessed and information is processed, right? So data is used as input in the computer. data به شکل input در کامپیوتر داده میشه. مثلا وقتی که امی ID student نام مثلا این تمامش ما در کامپیوتر اینپوت میکنیم که ایدیش هست، این نامش هست، این فیصدیش هست، این نمراتش هست. و بعد از انفارمیشن که ما میگیریم او اینپوت نمی باشه، او به شکل اوتپوت ما میگه. مثلا میگیم که کدام محصول پاس شده. So that becomes as an output from the computer. So information output یک کامپیوتر است و دیتا که ای به شکل اینپوت ما در کامپیوتر
दाखिल میکنیم. So data is not meaningful. data کس به ما meaningful نیست، به ما meaning نداره، ولی information کس به ما meaningful است. مثلا huge list of data وجود داره، درباره هر محصول دیتا وجود داره، یعنی ما به او کدام دیسیژن گرفتن نمیتونیم. meaningful به این معنی که سرش کدام دیسیژن گرفتن نمیشه، ولی پس از او که به information تبدیل شود بالای او من decisions گرفته میتونیم. So information is meaningful to me and data is not meaningful to me, right? Data is normally huge in its volume. data کس او huge می باشه، زیاد می باشه، ولی information کس او چی می باشه؟ کم می باشه. به خاطری که ما در یک وقت هر نوع information ضرورت نداریم. مثلا ما میگیم که دمی اگزمپلی که پریویس ما به شما گفتیم در اونجا، مثلا ما میگیم که کدام محصول است که او پاس است، یک نوع انفارمیشن شد، صبح ما شاید 3 نفر بیایه. مثلا ما میگیم که کدام محصول است که 80 بالا نمره گرفته، شاید یک محصول به ما بیایه. مثلا ما میگیم که کدام محصول است که بین 70 و 80 نمره گرفته، شاید 2 محصول به ما بیایه، 3 محصول به ما بیایه. you see که نظر به دیتا انفارمیشن همیشه چی می باشه؟ والیومش یا حجمش کم می باشه. right? Okay. Data is the asset of organization. It is not available to people for sale. Data برای هر کس available نیست، ولی information برای هر نفر available است. مثلا شما در یک ای کامرس وبسایت میرید، اونجا یک پروداکت را سرچ میکنید. مثلا شما میگین که پروداکت هایی که شما یک تی شرت میگیرین، میگین که تی شرت که قیمتش از 500 تا 1200 باشه، اویش به من نشان بدین. اونجا در دیتابیس خود زیاد دیتا ثبت می باشه مربوطی تی شرت، ولی برای شما فقط امو انفارمیشن که قیمتش از 500 تا 1200 باشه، او انفارمیشن براتون اویلیبل است، ولی اصل دیتا که او براتون اویلیبل نیست، او در اوجا در سرور است، صحیح برای شما اویلیبل نیست. So information is available and data is not available. دیگه فرقش است که اگر از دیتا از بین بره، ریجنریشن او که است almost impossible میشه، almost right. ولی انفارمیشن اگر از بین بره، او باز ریکرییت میشه، ریجنریت میشه، او کدام مشکل نداره. مثلا امی دیتای محصلین ما اینجا نداریم، پیشتر سلاید که ما به شما نشان دادیم. اگر او دیتا پیش من نباشه، من گفته نمیتونیم که کی کامیاب است و کی ناکام است. مثلا ما یک جای نوشته کردیم که 3 نفر کامیاب است و او انفارمیشن از ما گم میشه. ما باز میریم دیتا را میبینیم که کی کامیاب است و کی ناکام است، و باز از اون دیتا این گرفته میدانیم که کی کامیاب است و کی ناکام است. ولی اگر دیتا نباشه، باز ریجنریشن او شاید چی باشه؟ almost impossible باشه. But regeneration, recreation, reproduction of information is possible and it is easy as compared to the reproduction of the data, right? So these are some of the differences between data and information. And if you have any question, please leave it in the comment or you can ask me in the WhatsApp group. Let's move to the next slide.